رویاهای من خیلی متفاوت و پراکنده بود و خیلی چیزها رو همیشه همزمان با هم می‌خواستم. من فرناز هاشمی هستم، متولد 1372 تهران، شهرک اکباتان. شرایط زندگی تو اکباتان یه جوریه که کسایی که چند سال تو اکباتان زندگی میکنن یه کمی سخته براشون جابجا شدن. محیطش یه محیط خیلی صمیمی و خصوصی انگار و کسایی که اونجا هستن به خاطر اینکه اکثرا یا اونجا به دنیا اومدن یا سالهای زیادی اونجا زندگی کردن، اون حالت صمیمی و محلی رو داره، ترجیح میدن که خیلی فاصله نگیرن از شهرک. ما یه سال رفتیم برگشتیم. من وقتی که به دنیا اومدم مفاصلم یه کمی از حدی که نرمال هستش نرمتر بود. دکترها توصیه کرده بودن که فیزیوتراپیای خیلی سنگین یا شاید حتی عمل جراحی برام انجام بشه و پدرم مخالفت کردن. ایشون یه کمی سیستمشون فرق میکرد، رفتن تحقیق کردن و دیدن که مثلا ورزشایی مثل کاراته و امثال این ورزشا میتونه به من خیلی کمک بکنه. ولی به خاطر اینکه تو ایران یه کمی انتها نداره ورزش‌های حرفه‌ای برای خانم‌ها، ترجیح دادم که بذارمش کنار. ما مقنعه می‌ذاشتیم، یه کلاه هم زیر مقنعه می‌ذاشتیم، با ساق دست و اینا زیر لباس کاراته. مسابقاتمون هم برو مرزیاش با مقنعه بود. خیلی سخت بود. یه 14 15 سال کاراته کار کردم. یه سری حالا حکم و قهرمانی و اینا دارم. آشنایی من با اسب از سن خیلی پایین بود. خب متوجه شدم که خیلی موجود جالبی و میتونم خیلی باهاش ارتباط بگیرم. و پدرم که اینو متوجه شدن شرایطش رو فراهم کردن که من بیشتر با اسب وقت بگذرونم. اون موقع خیلی کوچیک بودم، 3 سالم اینا بود، نمیتونستم سواری بکنم و همونجوری من در کنار اسب بودم. از اون سن تا یکم بزرگتر شدم، قدم بلندتر شد، سواری رو شروع کردم. مدرسه رو اصلا دوست نداشتم، اکثر اوقات با تأخیر میرسیدم و دانش آموز اخراجی بودم. سال آخرم که با انضباط 10 فارغ التحصیل شدم با افتخار. بعد از مدرسه طبق روالی که هست من با وارد دانشگاه می شدم چون کار دیگه نمیشه کرد و رشته اشتباهی رو انتخاب کردم. از زیست سلولی خوندم و زیست سلولی رشته‌ایه که آینده شغلی درست حسابی تو ایران نداره. تو کشورهای دیگه خیلی رشته‌هایی هستش که نزدیک به علاقه من باشه، مثل هورس ساینس، علوم اسب یا حتی رشته‌های نلبندی که تو کلاس‌های دانشگاهیشون تدریس میشه، ولی خب ما که نداریم. خیلی دوست داشتم و همیشه از بچگی رویام این بود که کارم نزدیک به اسب باشه و مرتبط با اسب باشه. تو اون سالا گزینه‌هایی که من داشتم مربی سوارکاری بود که خانواده‌ام اصلا موافق نبودن. به خاطر همین خیلی به نظرم شاید غیر ممکن بود که بتونم مثلا حالا کاری رو انتخاب بکنم که نزدیک با اسب باشه. ذهنم هم بود که اسب بخرم. همیشه برام جالب بود که بتونم حالا حداقل کارهایی که مربوط به اسب رو خودم انجام بدم که یه جورایی لنگ نمونم، خیلی راحت بخوام بگم. رفتم همچین که شروع کردم دوره دیدن، فکر می‌کردم 1 ماه کارم تموم میشه، ولی به خودم اومدم دیدم 3-4 ساله که دارم آموزش میبینم و همچنان ادامه داره برای من. به خاطر اینکه خیلی کاری بود که به سلیقه و علاقه من نزدیک بود، توش ابزار و اینا به کار رفته بود، خیلی برام کار جالبی بود، ولی فکر نمی‌کردم یه خانم تو ایران بتونه نلبندی کنه. نمیدونستم چی میشه، فقط انجامش دادم.
حدود 5 سال که آموزش دیدم از تیمی که باشون کار میکردم بنا به دلایلی جدا شدم و چون آینده شغلی رو برای خودم تو ایران متصور نمی‌شدم، تو این کاری که 5 سال برای زحمت کشیده بودم و حالا به یه مهارت نسبی رسیده بودم، تصمیم گرفتم از ایران برم. تو اون بازه زمانی که داشتم کارهای رفتن و انجام میدادم، مشغول شدم دوباره به سوارکاری که این تایم حالا با اسب هم در ارتباط باشم. تو باشگاه که بودیم یه نعلی افتاد و مربیمون از من خواستن که گفتن برو اون نعل بچسبون. یه ذره برام عجیب بود به خاطر اینکه خب این کارو میتونستم انجام بدم، ولی اینکه به من اعتماد کردن، یه اسبی که حالا اسب خوبشونم بود نسبتاً و من چرا گفتن منی که کارمو ندیدن. اول بهشون گفتم که مطمئنین من میخواین من انجام بدم؟ اعتماد به نفس خب از من گرفته شده بود سالها. بعد مربیم گفتن آره چطور مگه، چه اشکالی داره. با شکی که داشتم رفتم انجامش دادم. بعد از اینکه حالا اومدن و اون اسبو دیدن، تصمیم گرفتن بقیه اسبای اون باشگاه‌ام نلبندیشو به من بسپارن. یعنی اولین اسبی بود که خودم تنها بودم و از اونجا شروع شد و بعد از اون کم کم تعداد اسبام زیاد شد و مسیر زندگیم تغییر کرد. همینجا شروع به کار کردم. الان 10-12 ساله که خودم مستقل نلبندی میکنم. با چند تا نلبند خارجی من در ارتباط هستم تو اروپا. کلا اونا هم تعجب میکنن یه جورایی به خاطر اینکه توی خود اروپا هم تعداد خانمایی که میان سمت نلبندی خیلی تعدادشون از آقایون کمتره که حالا توی کشوری مثل ایران یک نفر داره این کارو انجام میده. براشون خیلی جالب بود. البته ما نلبندای خانومی داریم که تو سطح جهانی خیلی حرفه‌ای هستن، ولی خب باز تعدادشون از آقایون کمتره. نلبندی جزو مشاغل سخته توی دنیا و جوریه که بعد از 15 سال کار نلبندا بازنشسته میشن ولی شرایط کار تو ایران خیلی متفاوته. تو ایران به عنوان شغل اصلا تعریف نشده. نلبندایی هستن توی ایران که شاید بیشتر از 20 سال 25 سال دارن کار میکنن، بسیار حرفه‌ای هستن از نظر دانش، تجهیزات، همه چی، ولی خیلی هاشون به میل خودشون دارن کار میکنن ولی بازنشستگی براشون تعریف نشده. من در هفته سعی میکنم 3-4 روز کار کنم، 2-3 روز استراحت. حالا یا مسافرت برم، طبیعت برم، یا کتاب میخونم، شنا میکنم. یه ذره کارایی میکنم که متفاوت باشه از سیستم نلبندی. من به صورت تفریحی غواصی می‌کردم و دوره‌های اسپورت غواصی رو گذرونده بودم و از طریق یکی از دوستانم با حرفه غواصی صنعتی آشنا شده بودم. راجبش شنیده بودم ولی خب نمیدونستم که توی ایران خانم‌ها هم میتونن تو دوره‌ها شرکت بکنن. رفتم واردش شدم و دوره‌های غواصی صنعتی رو گذروندم، جوشکاری و برشکاری زیر آب. واقعیتش این که نخواستم اون حرفم باشه تو ایران. دوباره برای خانم‌ها خیلی محدودیت هست که بخوان به عنوان غواص فعالیت کنن. اگه من توی نلبندی یه شانس مثلا 10% داشتم، تو غواصی شاید 0.5% بود این شانس من. غواصا به خاطر اینکه کارشون توی محیط بسیار پرفشاره، یه سری خطرها رو به جون میخرن و میرن سر این پروژه ها کار میکنن. غواصای خیلی حرفه‌ای رو داریم تو ایران متاسفانه که قطع نخاع شدن، جونشون رو از دست دادن. کار خیلی سختیه، در این عالم خیلی لذت بخشه. اوایل که من شروع کرده بودم خانواده نمیدونستن که نتیجهش چی میشه ولی حمایت کردن. یعنی گفتن که برو حتما اگه علاقه داری یا تبدیل میشه به اون حرفت و اون چیزی که دوست داری
یا متوجه میشی که این کار تو نیست و حداقل تجربهش کردی. بعضی نابرابری‌ها و کم‌لطفی‌ها رو که من می‌بینم ناخودآگاه واکنش نشون میدم. پیش خودم میگم دیگه من میرم از ایران. ولی خب رفتن برای هر کسی یه جوری تعبیر میشه. بعضی وقتا آدم تا یه قدم مونده به رفتنم میرسه. از یه طرفم خب جبرم هیچ وقت تو ذهن من وجود خارجی نداشته. هیچ وقت فکر نمی‌کردم جبری وجود داره. چون خود من توی همچین شرایط بسته‌ای هر وقت هر کاری که دوست داشتم و خواستم انجام دادم.